که من بیشتر از 15 سال تو مدرسه هنرستان موسیقی دانشگاه موزیک بودم. چرا به ما راجع به این رابطه حالا چاکرا جای خود داره، ولی در رابطه با انرژی فرکانسی، در رابطه های سلامتی و این رابطه انرژی بدنی ما صحبت نشده اصلا. اینجاست که من براتون گفتم اونجا بود که فکر کردم اینا رو نمیشه گفت، اینا رو میشه ولی شاید با موزیک آوردش بیرون. تمام اینا برای من تصویرهای صدایی داشت و صدای عجیبی که من تا حالا نشنیده بودم، فرکانسی که داشت اصلا باور نکردنی بود برای گوشا. بعد من گفت یادت باشه تو برای من این همه دنیا هستی، خوابی که من دیدم تویی که اینجا اومدی، الان من دارم برای اونا میزنم، یادت باشه. دوست دارم اون خاطره ای رو برای ما تعریف کنین از طبیعت که با درخت داشتید. به پادکست هیچ مگو خوش اومدید. ما اینجا کنار همیم تا درباره سفرهای درونی، ذهن آگاهی، مدیتیشن، فیزیک کوانتوم، روح و انرژی حرف بزنیم. با میهمانان درباره لحظاتی صحبت کنیم که سکوت تبدیل به صدا میشه و آگاهی در سطحی عمیق‌تر به خودش شکل میگیره. من علی هستم با پادکست هیچ مگو. امروز میزبان استاد احمد ندیمی عزیز هستم. استاد احمد ندیمی آهنگساز، نوازنده، مدرس و البته ساوند هیلر ساکن ویرجینیای آمریکا هستند. جناب ندیمی عزیز، خوشحالیم که در فضای هیچ مگو همراه ما هستید. درود بر تو علی جان و همه دوستانی که ما رو میبینن. سپاس برای این زمانی که به من دادی تا بتونم از فکر، تجربه و دلم با شما شریک شم. خوبه که بدونی که برنامه‌های تو پنجره‌ای رو باز میکنه به سوی آگاهی، بیداری و نوری رو در قلب‌ها روشن میکنه. باعث افتخار ماست که کنار شما هستیم و ممنون از این فرصتی که به ما دادین. استاد ندیمی عزیز، هر کدوم از ما یه نقطه‌ای تو زندگی داریم که همه چیز از اونجا شروع میشه. گاهی این لحظه خیلی یا اون مقطع خیلی ساده به نظر میاد، ولی وقتی عمیق‌تر بهش نگاه میکنی میبینی یه دری بوده که تو زندگی برای ما باز شده. شما سالها توی دنیای موسیقی کلاسیک کار کردین، فرانسه بودین و از یه جایی تو مسیرتون یک چیزی تغییر کرد، یک ندایی بود. دوست دارم ما رو ببرین به اون روزها و از اون روزها برای ما بگید. داستان هنری و موزیکی من از خیلی دوره بچگی شروع میشه. وقتی که خاطرم میاد 5 ساله بودم، شنوایی حساسی داشتم. پرنده ها رو از خیلی دور میشنیدم، زوزه باد توی درختها یه شعفی به من میداد و رابطه های درونی روحی داشتم که یه مقدار برام ناشناخته بود. موزیک، صدا در حقیقت برای من یه مظهر خالی کردن احساس و حالت دلی بر من داشت. گذشت این چند سالی تا اینکه یه روز پسر عمه من از من خواست که برم باش ارکستر سمفونیک ایران رو گوش کنم. قسمت دوم برنامه سمفونی 7 بتهوون بود. اسمش رو شنیده بودم ولی کاری از بتهوون نمیشناختم. از همون لحظه اول که موزیک شروع شد، من یه ارتعاشی رو در خود حس کردم که قبلا نمیشناختم. یه احساس خیلی نوعی برا من داشت. شناختن صداها و هارمونی صداهایی که از ارکستر میشنیدم و از سازها میشنیدم. بی اختیار شروع کردم به گریه کردن. میتونم بگم که این 35-40 دقیقه‌ای که این کنسرت طول کشید، من تمام مدت حالت عجیب و
گریه داشتم. پسر همه من متوجه شده بود و چیزی نگفت تا اینکه اومدیم بیرون و از من خواست که بگه احمد چی شد، میتونی برای من تعریف کنی؟ گفتم که هیچ وقت نمیدونستم که موزیک میتونه یه همچین تأثیری در جان و روان من بذاره و این احساس. و یادم میاد بهش گفتم که امیدوارم که بتونم من موزیسین بشم. دیپلممو از هنرستان عالی موسیقی گرفتم و بعد برای ادامه تحصیل بورسی دریافت کردیم. ما 9 نفر بودیم از دانشجوها که اومدیم به اروپا. بعد 7 سالم من توی فرانسه توی کنسرواتوار ورسای درس خوندم و در این مسیر کنجکاوی‌ها از بچگی من اون سوالایی که شاید همه داریم، کی هستم، کجا هستم، برای چی هستم، هدفم چیه، و اون باعث شد که من بتونم سفرهایی بکنم که بتونم جواب این سوالامو پیدا بتونم بکنم. ما تو صحبتی که قبل از این مصاحبه با هم کردیم شما به این اشاره کردین که حتی در کودکی شما دریافت‌هایی داشتین، چیزهایی می‌دیدین که حتی شاید برادرتون نمی‌دید. درسته؟ شما از همون دوران کودکی بسیار خاص بودین تو این زمینه. خاطرم میاد صداهایی رو میشنیدم تو گوشم و یا اینکه حاله هایی رو از ارواح اگر بتونم بگم، بعد متوجه شدم که اینا شاید ماورای زمینی هستن این انرژی ها. و میدیدم و به برادرم میگفتم نگاه کن ببین چی میگه یا چطوری هستش اینا. میگفت چی داری میگی؟ من هیچ چیزی نمیبینم. دیوونه شدید. بارها این بود دیگه. بعد من سعی کردم نگم چیزی، به خاطر فکر میکردم ناآشناس برای کسای دیگه. و بله، من یه چندین بار اتفاقایی به خصوصی داشتم که حس میکنم یه هدایت کننده در حقیقت من داشتم که دنبال بکنم شاید همون سوالایی که من کی هستم، کجا هستم و هدفم چیه. من فکر میکنم برای اینکه اینا تو سر من خیلی بار اومده بود که من باید این جواب این سوالا پیدا کنم که حتی اگر من موزیسین هستم، خب هدف چیه؟ من مثل همه شاید بخوام برم دنبال نمیدونم پول و یا فیم و یا اینا، یا اینکه حس میکردم نه، یه چیزی دیگه هستش که من دنبالش میگردم. نمیدونستم دقیقا چیه اون موقع، ولی منو وادار میکردن شاید من دنبال یه هدف دیگه باشم در رابطه کارهای موسیقی. درسته. من باور دارم که ما تک تکمون راهنمایانی داریم که در طول مسیر زندگیمون با ما همراه هستن و به ما برمیگرده که چقدر گوش شنوا داشته باشیم و چقدر دریافت کنیم و متوجه بشیم. شما زمانی که فرانسه بودین، خب سالها فرانسه بودین، یه جایی تصمیم گرفتین برای تجربیات بیشترتون به هند و نپال سفر کنید. دوست دارم از هند برامون بگین، از نپال برامون بگین و چه فضایی بوده برای شما. خب تو فرانسه با ارکسترهای مختلف میزدم. خودم 2 بند درست کرده بودم براشون، شروع کرده بودم که کارهای کمپوزیسیون، ولی خب راضی نبودم. دنبال همون سوالا همش شاید منو میکشوندن که اوکی اینا اوکیه، ولی و دنبال اون ولیا من گفتم که خب شنیده بودم که خب در هند استادایی هستن، مرشدایی هستن، پیرهایی هستن، شاید بتونن جواب منو بدن. یه مقدار از جواب هامو تونستم پیدا بکنم ولی نه همه. در این رابطه بود که برگشتم فرانسه. من یه مدت 33 روز من هند بودم. برگشتم. بعد خب از تجربه‌هایی که داشتم دوباره این سوالا بیشتر برام مطرح بودش که اوکی من حالا مسیر کار زندگیم و موزیکیم کجا داره میره. رفتم افریقا. بعد از رفتم افریقا. بعد برگشتم دوباره یه 6 ماهی فرانسه بودم. بعد دوباره هوای نپال کردم. رفتم نپال. این بار سفر من نپال خیلی
کمک کننده بود برای پیدا کردن اون سوالایی که میخواستم بکنم. یه 2 هفته تو کاتماندو پایتخت نپال بودیم. بعد شنیده بودم که یه دهاتی هستش به نام پوخارا که اون موقع در حدود 44-5 سال پیش هستش به ندرت توریست میرفت اونجا. نه هتلی بود، شنیده بودم که هتلی نیست، اگر به اونجا باید پیش کسایی دهاتی‌ها زندگی بکنی. پوخارا زیر کوههای هیمالیاست. معروف بود، شنیده بودم که غروب خورشید و طلوع خورشید فوق‌العاده‌ای داره و همینطوری بود. من 3 روز اونجا بیشتر نبودم. از صبح ساعت 5 بلند می‌شدم با وجد که برم طلوع خورشید رو نگاه کنم. اینجاست که من براتون گفتم اونجا بود که فکر کردم اینا رو نمیشه گفت، اینا رو میشه ولی شاید با موزیک آوردش بیرون. تمام اینا برای من تصویرهای صدایی داشت. در حقیقت میتونم بگم طبیعت برای من فقط چشم نگاه نمیکنه، وایبریشن صدایی برای من تولید میکنه. روز سوم که من داشتم میرفتم غروب خورشید رو ببینم، صدای عجیبی من شنیدم که تعجب آور برام بود که این صدا از چی است و از کجا میاد. گوشامو تیز کردم و اومدم به طرف صدا که صدا رو پیدا بکنم. اومدم پایین، پیرمردی رو دیدم، زیبا، شاید 85-90 سالش بود، نشسته بود چشاشو بسته، بعد چیزی رو میزد و اینجا آوردم که خدمتتون بگم. یه همچین کاسه رو میزد، به دور این میکشید و صدای عجیبی که من تا حالا نشنیده بودم، فرکانسی که داشت اصلا باور نکردنی بود برای گوشام. نشستم، نخواستم اذیتش بکنم. وقتی که این تموم کرد، چشاشو باز کرد، منو دید، یه حالت جا حس خورد. کردم، یه حالت وجهی هم داره برای کسی ندید. گفتم توریست نبود اونجا، ولی منو دیده بود تو اونجا نشستم دارم این نگاه میکنم. اینا خیلی به وجد اومد. اینا رفتم جلوش، بعد حالا گفتم من اینو باید به هر طریقی هست تهیه بکنم، بخرم، بگیرم. بعد حرفم نمیتونستیم با هم بزنیم. بعد هی بهش میگفتم، ادایی در می‌آوردم که بفهمه من میخوام اینو ازش بگیرم. نه، یه مقدار پول تو جیبم بود، در آوردم و بهش دادم و به هوای این که اینو. معاوضه کنید. توی هند که بودیم دوست دارن که اگر خوششون بیاد از تیشرت شما، دوست دارن عوض بکنن با چیز دیگه. چندین بار به من گفته بودن راجع به حتی پیرنم، و یه دونه کفش سفید من داشتم. دارم بیشتر 6-7 دفعه جوونا به من میگفتن دوست داری کفش تو با مثلا چیزی عوض بکنی، هر چیزی. گفتم نه، 2 تا کفش، 2 جفت بیشتر کفش ندارم. اونجا یهو به سرم اومد که من کفشمو در بیارم، شاید بتونم بدم به این شیخ و شاید بتونم اینو بگیرم ازش، تاق بزنم باش. کفشمو در آوردم دادم به این و این کاسه رو گرفتم ازش. حالا نگاه میکنم میگم این چه معجونیه، این جادوییه در این کاسه، این چیه؟ بعد دلم حالا همینطوری تاق داره میزنه که این بگه بله، یعنی قبول بکنه که من بتونم اینو عوض بکنم. بیشتر از شاید 20 دقیقه، نمیدونم نیم ساعت، این تمام کفش من داشت نگاه میکنه. حالا من دلم همینطوری داره تاب میزنه. بعد آخر برنامه در حقیقت بعد از مدت اینطوری کرد، گفت اوکی، یعنی حالت اوکی. من اصلا مثل که یه هدیه دنیایی به من داده بودن. خیلی خوشحال. کفش دیگه داشتم با هم. و حالا نمیدونم چیه، فکر کردم که خب اولین کاری که من میکنم وقتی برگردم هند، باید برم پیدا کنم که این چیه، مغازه موزیکی جایی. و همین کار کردم. رسیدم به دهلی، تاکسی گرفتم و به راننده تاکسی گفتم منو میتونی ببری پیش یه دونه مغازه موزیک؟ و بالا یه دونه مغازه بزرگی همین نزدیکی هست. و رفت اینجا، این کاسم دستم بود، رفتم تو. کسی اونجا هم یه پیرمردی بودش اینا، بعد کاسه رو بهش دادم.
گفتم خواهش میکنم میتونی من بگی این چیه؟ خنده ای زد و گفتش که تو راجع به چاکرا شنیدی؟ گفتم نه. منو برد پایین تو زیرزمین، اینو در آورد و من نشون داد. گفتم این چیه این؟ بعد گفتش که حالا من یکم برات تعریف میکنم راجع به چاکرا. این اتفاقا بخشیه که دوست داشتم به همین جا که میرسید پیوندی بشه با اینکه راجع به چاکراها برای ما حرف بزنید و فرکانس هاشون و کلا اینکه چه چیزی باید بدونیم راجع بشون. این به صورت خیلی ساده برای من گفتش که ما 7 مرکز انرژی بدنی داریم در بدن ما که این کاسه ها، گفت 7 اندازه مختلف برای هر کدوم از این چاکراها هستش در رابطه سلامتی. بعد خب من همینطوری میشینم ولی زیاد نمیفهمیدم چی داره میگه. این کاسه، این ارتعاش ها برای چاکرا که نمیدونستم چیه، برای این انرژی بدنی، اینا همش برام یکم گنگ بود. ولی خیلی تعجب میکردم و اونجا به سرم این رابطه‌ای که بعد که من بیشتر از 15 سال تو مدرسه هنرستان موسیقی، دانشگاه موزیک بودم، چرا به ما راجع به این رابطه، حالا چاکرا جای خود داره ولی در رابطه با انرژی، فرکانسی، در رابطه های سلامتی و این رابطه انرژی بدنی ما صحبت نشده اصلا. تعجب میکردم که ما دانشجوها، موزیسیان، این یه چیز خیلی اولیه است. شاید ما باید بدونیم که این صدایی که استفاده میکنیم چه تأثیری داره در رابطه های بدن و در رابطه های درونی ما، روحی ما. یه هفته دیگه من هند بودم و وقتی که برگشتم فرانسه، تازه من شروع کردم به یاد گرفتن، تحصیل کردن رابطه چاکرا و تاثیر ارتعاشات، فرکانسی، در رابطه های هیلینگ، در رابطه سلامتی ما. و این باعث شد که تمام مسیر زندگی هنری من، موزیکی من عوض شه اصلا. یعنی حس میکردم مسئولم از اینجا، از این به بعد من هر صدایی که به کار میبرم ببینم چه تأثیری داره در رابطه های کسی که اینو میشنوه. ولی سینا تو کتاب قانونش مبحثی به مهمی داره در رابطه تاثیر صدا برای سلامتی. یعنی این چیزی که الان ما یواش یواش داریم راجبش آشنا میشیم، چاکرا و این رابطه های روحی در رابطه این، از قرنها پیش آگاه بودن. و برمیگردیم به این که شما گفتیم کهکشان از صدا به وجود اومده. اینو میدونیم دیگه، هر چیزی وایبریشن انرژی داره، نه هر چیزی وایبریشن درش هستش. هر صدایی که ما میشنویم تأثیر مستقیم در سلولای ما، در برین ویو، در آهسته کردن و تند کردن قلب ما، در تمام اعضای وجودی ما داره. تعریفی که بتوون از موزیک میکنه، انرژی، ارتعاش و نوایی که از موزیک به گوش میرسد، نفس الهی است که سخن و گفتاری با روح و اندرون انسان دارد و موزیک زبان عشق الهی است. این رو در نظر بگیریم که ما تک تک ما ارتعاشیم. این چیزی که ما از خودمون از انسان تعریف کردیم به عنوان یک موجود فیزیکی، چیزیه که برداشت ماست از وجود ما که ما فیزیکی میبینیمش. ما ارتعاشیم، ما انرژی هستیم، ما 99.999 بیشتر انرژی و فضای خالی هستیم که در ارتعاشیم و فقط بخش کوچکی از ما شکل فیزیکی داره. و وقتی به این توجه کنیم باید هوشیار باشیم از اینکه چه چیزی رو داریم باهاش تعامل میکنیم، با چه صدایی در تعاملیم، چه چیزی رو میشنویم و اینکه هر تعامل ما با محیط اطراف ما
میتونه 2 تا جنبه داشته باشه. یا به هماهنگی ما کمک میکنه، هماهنگی قلب ما با مغز ما و فیلدی که دور ما قرار داره، و یا اینکه ما رو از اون هماهنگی خارج میکنه. و چیزی که شما اشاره کردین دقیقاً همینه که دنیای امروز به نظر من هم بسیار نویز داره. ما همش توی سر و صداهایی هستیم که ما رو از این همگونی خارج میکنه و برای همین باید هوشمندانه انتخاب کنیم. یه چیزی که توی کارهای شما بسیار برای من بی‌نظیر بود و دیدم اینکه اول از همه ارتباط شما با طبیعته. اینکه ارتباط شما با طبیعت جوری بوده که باعث خلق کارهایی شده که من یکی از کارهاتون رو گوش دادم توی همین 1-2 روز گذشته، نه یک بار، بارها، و هر بار اون کار رو گوش دادم قلب من رو لمس کرد. اینو صادقانه میگم و اصلا حال من رو دگرگون کرد. اگر اشتباه نکنم اسم اون کار رو به فارسی شما نفس آب انتخاب کردید، درسته؟ کار نفس آب بود که یه کار 8 دقیقه‌ای هست و فوق‌العاده بود. دوست دارم خودتون راجبه این برای ما صحبت کنین، راجبه این کار، و دوست دارم اون خاطره ای رو برای ما تعریف کنین از طبیعت که با درخت داشتید. بله، من خاطرهای زیادی دارم در رابطه گرفتن الهام از طبیعت. این کار نفس آب در حقیقت من از دیر زمانی شاید این حساسیت هم هستش که به زمین سجده میکنم، پابرنه راه میرم برای اینکه انرژی، میدونی که با پابرانه راه رفتن شما میتونید انرژی گایاس زمین رو بتونید دریافت کنید، نه که سلامتی میاره. نه، اگر آب نباشه، اگر هوا نباشه، اگر خاک نباشه، اگر آتش نباشه، ما وجود خارجی نداریم. در سر من می اومد که من یک کارهایی بکنم برای این 4 تا یا 5 تا عنصر در حقیقت. بعد من می اومد به سرم همون اوستا کریم اگه بخوام به من هی میگفتش که خب اگر تو که حساسی به اینا، خب کاری بکن براش. این اولین کاریه که خیلی من برای آب فکر کردم. چجوری من میتونم آب و با صدا قاطی بکنم بیارمش بیرون. چند مدتی بود من هی به سرم میومد، که میکردم براش، بگیر و بستون داشتم با اون یارم که خب که دوست دارم این کارو بکنم، یاریم کن. بعد الهام اومد و خوشحالم که شما این کار به دلتون نشسته. دوستام که تکوتیگی گوش کردن اینو حس کردن که میتونن با این امواج ارتعاشی آب رابطه‌ای داشته باشن، نه فقط تصویری آب. و این کار تموم شده. حالا من تو سرم هست برای باد، برای آتش و برای خاک. شما یه تجربه داشتین توی طبیعت که نتیجهش این شد به خلق اثری که شما ساختین و دوست دارم اون تجربه خاص و شاید میتونم اسمشو بذارم روحانی رو برای ما تعریف کنین که داستانش چی بود. سپاس برای این سوال. من نمیدونم شما این کار کردین یا دوستایی که نگاه میکنن. پیشنهاد میکنم که درخت رو بغل کنید. اینی که براتون میگم شاید مال 15 سال پیشه. یه درختی، درخت ها رو نگاه میکردم، من درخت ها رو نگاه میکنم کنجکاوم براشون. بعد یه درختی مثل که به من دعوت هم میکرد که بیا جلو، بیا بیا بیا. رفتم جلو جلو جلو، گفت بغلم کن. درخت رو بغل کردم و چشم رو بستم. همچی که چشم رو بستم صدای شاید 100 تا 1000 تا مثل که انجل، فرشته شروع کرد بخوندن. خودم اومدم ولی چشمون
باز نکردم. همینطوری در آغوش داشتم درخت و صدای این فرشته ها ملکوتی، اصلا باورم نمیشه که چی دارم میشنوم. یه مدتی گذشت، شاید نیم ساعت، نمیدونم چقدر، ولی میدونم که وقتی که صداشون رفت، با خیلی ناز رفت، چشم رو باز کردم و برای اینکه فراموش نکنم این چیزی که میشنوم، تندی اومدم خونه و کاغذ نوتو برداشتم و نوشتم چیزی که به سرم اومده بود و اون شد یه کاری که من اسمشو گذاشتم دلتنگی. یه خاطره دیگه که من در رابطه خواب چوپان اسمشو گذاشتم براتون بگم. من بچه های بابل هستیم، یعنی همه خانه جدی ما بابلی هستن، مازندرانی هستن. ما وقتی که 6 ماه بود پدر اومد تهران، ببخشین، ولی خب ما هر 3 ماه تعطیلی میرفتیم بابل سر اینا. تو یکی از این 14 سالم بود، سال اولی هم بود که من رفته بودم پرستار موسیقی. تو یکی از این روزها ما وقتی که پدر مادر بعد از غذا نهار میخوابیدن، من با پسر خالم دوچرخه‌مون رو برمی‌داشتیم میرفتیم، در حدود نیم ساعت 40 دقیقه میرفتیم توی منطقه دهاتی، جایی شاهکاری بود، میرفتیم بالای صخره‌ای، بعد اونجا میپریدیم تو آب شنا میکردیم. تو یکی از این رابطه ها من صدای نی شنیدم، نیلبکی شنیدم. به پسر خالم گفتم شما برو، من میرم دنبال این صدا. اومدم دنبال این صدا، دیدم یه دونه چوپانی نشسته با اون گوسفنداش و بزش هم اینا دور برش بودن، بعد داشت نمیزد. خیلی به وجد اومده بودم، صبر کردم که کارش تموم شه. من رو دید، بیدار شد، گفت من دیشب خواب دیدم که دارم برای تمام دنیا ساز میزنم، که بیان نگاه کنن ببینید چه زیبایی اینجا هست، بیان چرا داد و بیداد و دعوا میکنن، بیان از همه این زیبایی بهره ببرن برای اینکه بتونیم با هم دیگه عشق بورزیم، دوستانه باشیم، دوست باشیم اینا. بعد من گفت یادت باشه تو برای من اون همه دنیا هستی. خوابی که من دیدم تویی که اینجا اومدی، الان من دارم برای اونا میزنم، یادت باشه. این مثل که تو من اصلا حک شد. بعد وقتی که داشتم کار، این همش این صدای نیلبک و این گفتاری که این به من گفته بود همش تو من بود. داشتم کار میکردم، گفتم من باید یه کاری به خاطر خواب این چوپان بکنم. اسم اون کار از خواب چوپان که اون اولش من از نی استفاده میکنم که دوست خوبم آقای خسرو سلطانی ازش خواستم که نی بزنه. اون اول کار من خواستم اون اتمسفر اون دهات و اون ببعی و اون اینا رو نشون بدم، هست صدای زنگوله و صدای درست. یه چیزی که خیلی جالب بود برای من اینه که شما کارهایی هم که ساختین بر اساس فرکانس های خاصیه. و اینکه ما اگه برگردیم به اون مفهوم چاکراها که شما صحبت کردین، هر چاکرایی فرکانس خودش رو داره و زمانی که ما خودمون رو در معرض فرکانس ها یا ارتعاش های قرار میدیم، ما میتونیم با اون ارتعاش هماهنگ بشیم، یا اگر ناهماهنگی در اون مرکز انرژی ما باشه میتونه هماهنگ بشه. کارهایی که شما ساختیم مثل اون اثر نفس آب، فکر میکنم خودتون میتونین به ما بگین که روی چه فرکانسی هست و اینکه چه تأثیری میذاره. بله، مرسی دوباره برای این سوال مهمتون. خب در کنجکاوی این که در یه مقطع زمانی اینطوری براتون میخوام بگم که من متوجه شدم که قرن 15 16 17 کارهایی که بود، موزیسینایی که اون موقع کار میکردن، حالا چه از باروک بگیم تا بیام کلاسیک، بتهوون، موزارت، باخ، اینا چه فرکانسی استفاده میکردن برای کارشون. دیدم که 440 که الان ما استفاده میکنیم نبوده. دوباره این فکر به جایی منو بردش. البته هنوز علامت سوال برای این هست، ولی من به این فکر میکنم که این واقعیت داره. هیتلر یه دونه مینیستر پروپاگاندا مینیستر داشت،
تبلیغ کننده به نام جوزف گولبز. بالاخره من به اینجا رسیدم که ایشون متوجه بود که 432 یه فرکانسی طبیعی داره با کهکشان. یعنی شما ناخودآگاه وقتی 432 گوش میکنین به تمام چاکرای شما، انرژی بدنی شما، به عصب شما، به برین ویو شما داره تاثیر پازیتیو میذاره. این در حقیقت سلامتی میذاره. این برای اینکه بخواد اینو توش دست بندازه، کنترل بکنه و دومینه به اصطلاح خرابش بکنه، اگه بخوام بگم، اومد 440 رو گذاشت. 440 در هیچ جایی با همچین انرژی رو نداره. یعنی در واقع از یه هماهنگی 432 ما رو بردن به یه فرکانس دیگه که لزوماً با طبیعت قلب ما هماهنگ نیست. زمان نیستش، اصلا نیست. و این بیشتر در رابطه این که یه رابطه میدونین شما دیگه، در رابطه های متاسفانه سیاسی برای منفعت خودشون میخوان کنترل بکنن. چه بهتر از این؟ صدا، وایبریشن، فرکانسی، موزیک. و شما اگه نگاه بخوام بکنین، اگر بخوام بگم، اگه بی احترامی نباشه، 90% اگر بیشتر نخوام بگم، چیزایی که ما میشنویم ضرر داره برای گوشه، برای شنیدن ما. خوشحالم که برنامه شما یکی از این، و الان برنامه ها هستن که سکن آگاه شدن چجوری ما زمان این هستیم به آگاهی برسیم، به بیداری برسیم، برای اینکه بتونیم عشق خلق بکنیم، مهربانی، زیبایی، تندرستی خلق بکنیم. و خیلی باید مواظب باشیم. شما اشاره کردیم چی میشنویم، چی میبینیم، چی میخوریم، چی بو میکنیم، چی لمس میکنیم. دقیقا همینطوره. حتی کلامی که ما به زبان میاریم، کلامی که گفته میشه، کلام هم صداست، فرکانس داره. و راجب آب شما صحبت کردین. ما خب بالای 70% از بدن ما از آب تشکیل شده. تک تک سلول های بدن ما توش آب هست و اینکه یک ارتعاش یا یک فرکانس چه تأثیری میتونه روی اون بذاره. چون یک تحقیقی در گذشته، سالهای گذشته اتفاق افتاد که کلمات مختلف رو به آب گفتن و اونها رو بعد یخ زدن، اون مولکول‌های آب رو عکساشو گرفتن و اینها موجوده و مطمئنم خیلی ها دیدن، ولی شاید توجهشون به اندازه کافی روی اون موارد نبوده. و دوست دارم شما راجع به این قضیه برای ما صحبت کنین که چه تأثیری میذاره کلام. سوالای شما خیلی پرمعنیه، با معنیه، جا داره. این سوالی که میکنی اتفاقا من فکر کردم و کتابی بردم که این همون چیزی که شما میگین، تاثیر آب در هر چیزی و مخصوصا در بدن انسان. شما این آقای مسورو اموتو، یه محقق ژاپنیه که این سالها کارش گذاشته بود این که ببینه تاثیر انرژی در آب به چه صورته و کشف عجیبی کرده بود. ایشون همونطور که شما گفتین، یه مثالی براتون میزنم، کلمه عشق رو روی کاغذ نوشت، میذاشت روی دونه بطری آب و میذاشتش توی یخچال 24 ساعت یخ ببنده. کلمه نفرت رو میذاشت توی یه بطری، میذاشت تو یخچال یخ ببنده. بعد اینا رو در می آورد و وقتی که آبها داشتن از یخ باز می شدن، با یه دوربین مخصوصی که یکی از دوستاش درست کرده بود عکس می گرفتن. بطری که عشق نوشته شده بود شاهکاری از زیبایی هستش. این یکیشه، مثلا خود همین خیلی زیبا، شیپ‌های زیبایی داره. و اونی که اینو نگاه کنیم، یکی اونی که نفرت نوشته، شکلاش اصلا خیلی بد ترکیب، نه؟ ما 70% در بدنمون آبه. بعد
میگفتش که شما چیزی که میشنوین داره مستقیما در آب بدن شما تاثیر میذاره. شما کلمه گفتین، ما اگر عصبانی هستیم، خشم داریم، یه کلمه بدی میزنیم، میگن خونتون کثیف میشه. واقعا اینطوریه، خون ما اذیت میشه، کثیف میشه. یا برعکس، کلمات زیبا به کار بردن، این برمیگرده دوباره به همونی که هر چیزی انرژیه. نه، ما باید مواظب باشیم در رابطه با این انرژی چجوری بگیر و بستون داریم، چجوری خودمون میتونیم پخش بکنیم این انرژی و زیبایی رو، هیلینگ رو، چجوری میتونیم دریافت بکنیم اگر این انرژی ناسالم باشه. شما یه فیلمی میبینین، شاید همینطوری میاده میره، ولی این در برین ناخودآگاه شما میمونه. یه موزیکی میشنوین، هم ما مثلا میخوام اینو بگم، ما گوشامون هرزه شده، باید خیلی مواظبش باشیم. این 5 تا حس ما خیلی باید مواظبش باشیم که در رابطه های انرژی که قرار میگیریم، وایبریشن که قرار میگیریم، چجوری مواظب باشیم بتونیم بار بیاریم خودمون رو. فکر میکنم لازمه که بتونیم انتخاب‌های درستی بکنیم، اینکه چه چیزی میخوایم گوش کنیم، چه چیزی بشنویم و خودمون رو در معرض چه ارتعاشی قرار بدیم میتونه روی وجود ما تأثیر بذاره. یکی از چیزهایی که خیلی سراغش رفتم من گاهن مدیتیشن هایی که انجام میدم فقط موسیقیه و با موزیک نفس آب شما دیشب مدیتیت کردم و یک مدیتیشن فوق العاده بود. سپاس از خلق این اثر و اینکه شما کانالی برای دریافت این زیبایی شدین و این رو ارائه دادین. الان خودم رو مسئول میدارم که هر کاری که دارم میکنم در رابطه آگاهی، بیداری، سلامتی و اون هدایت کردن به اون مهر و عشق باشه. و من سعیم بر اینه که تو کارات و موزیک، همونطور که میدونی از 432 استفاده میکنم که بتونه راهی باشه برای اینا. اینر سنس در حقیقت وایبریشن‌های درونی رو من خواستم ابراز بکنم با این کار. یه چیزی که شما بهش اشاره کردین، من راستش هر چی که میگذره این رو بیشتر و بیشتر میبینم و تو گفتگوهایی که هست که خیلی جاها جلوی این که ما نور درونمون رو ببینیم رو گرفتن. یعنی به خاطر طمع، به خاطر دین، به خاطر قدرت دولت‌ها، جاهای مختلف دستکاری‌های انجام شده که ما متوجهش نشدیم و شاید حتی توی دهه‌های گذشته اتفاق افتاده، تو صدها سال گذشته اتفاق افتاده، ولی ما داریم اونها رو تجربه میکنیم. ولی این باور رو دارم که علیرغم این که شاید دنیا خیلی برای ما ترسناک به نظر بیاد، این قدرت رو درونمون داریم که این شرایط رو تغییر بدیم و نیازی برای جنگ کردن براش نداریم. همین که آگاه بشیم، همین که انتخاب کنیم چه جوری زندگی کنیم، همین که فرکانس خودمون رو تغییر بدیم، دنیای بیرون ما تغییر خواهد کرد. دنیایی میشه بدون مرز، دنیایی میشه پر از صلح، دنیایی که دیگه کسی درگیر نیست با کسی دیگه، همش زیبایی و همش خدمت به دیگران خواهد بود. بله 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 بله. مرسی که شما خودتون یه عنصری هستین که با این گفتار، با این اندیشه‌ای که دارین، با برنامه‌ای که دارین، دریچه‌ای هستش برای نور رو پخش کردن. سپاس برای بودنتون. لطفاً شما. استاد ندیمی، دوست دارم راجع به این 7 نوت و 7 چاکرا به ما بگین. اینکه فرکانساشون چیه؟ اصلا نوت این در واقع مراکز انرژی ما چی هست؟ کلمه چاکرا میدونیم که از ریشه هندویزم یا بودیزم داره که به معنی چرخشه و ما در حقیقت هزارها نادی بهش میگن در بدنمون هستش که نقطه های انرژی هستش. ولی این چاکرایی که الان ما میشناسیم، آشنا هستیم باهاش، که میگن 7 هاست، که در حقیقت بیشتر، ولی حالا به اون 7 فقط ما کفایت میکنیم، صحبت میکنیم. خیلی جالبه، من وقتی که اون پیرمرد ازش این کاسه ها رو گرفتم و اون پیرمردی که تو هند راجع به چاکرا با من صحبت کرد که به من بعد آشنا شدم براش،
شما میدونید ما 7 نوت داریم: دو، ره، می، فا، sol، لا، سی، و 7 چاکرا داریم. و آشنا شدم به این که هر کدوم از این نوت ها رابطه مستقیم با این 7 چاکرای ما داره، خود این برای من یه دونه مثل که کشف، اگر بخوام بگم، بزرگی بود که من اگر استفاده 2 رو دارم میکنم برای بیس چاکرا، خب چیکار داره میکنه این 2؟ وایبریشنش چیه و چه فرکانسی داره و چیکار داره میکنه؟ نه. و همینطوری ره، می، فا، اکسترا. بعد رسیدم به این که مثلا سی، نوت سی، فرکانسیش داره ما رو در حقیقت از این نقاط سرمون به یه جایی دیگه داره وصل میکنه. اون کجاست؟ بعد خب اینا دیگه خیلی مقدس میشن. اینا دیگه فقط صدا نیست، فقط نوت نیستش. اینا هر کدومشون یه رول الهی رو دارن بازی میکنن که بتونین ازش استفاده بکنین. اینجا خب چون آگاه شدم، برای اینکه کمکی بکنم، دوستایی که من میشناسن و میدونن که من در این رابطه هیلینگ میتونم کمکی بکنم، میان اینجا پیشم گاهی اوقات. بعد من هم از رابطه فرکانسی، هم در رابطه با میزن براتون نشون بدم. اینا 7 از این کاسه ها دارم برای هر چاکرا. بعد خب استفاده میتونم بکنم. معمولا برای هر چاکرا اگر 6-7 دقیقه استفاده بکنین، چاکرا باز میشه. معمولا دوستایی که میان، من امتحان میکنم، نمیدونم شما آشنا هستین با پندلوم، چک میکنم که ببینم کدوم چاکراشون بسته هست. اینا معمولا 6-7 تا، اگر همش بسته نباشه، 6 و 7 تا از چاکراهای معمولا ماها بسته هستش، به خاطر همون ناآگاهی و ناهماهنگی که توی اطرافمون ناهماهنگی هست. که با دریافت میکنیم. بعد خب من بعد از نیم ساعت 40 دقیقه کار با چاکراشون باز میشه. بله. سولفژیو فرکانسی 9 تا اسکیل هستش، 9 تا وایبریشن های مختلف هستش. اینا بهش میگن سولفژیو فرکانسیز. هر کدوم از اینها با فرکانسی مختلف داره تاثیر میذاره برای چیزی. مثلا 174 پایه‌گذار تفکر و خلقته، برای آرام کردن در حقیقت مریضی. 282 هرتز ارتعاش کهکشانی تحولات خلقتی در حقیقت. 396 هرتز کمک کننده برای مثلا یکی که غمگینه، خیلی کمک میکنه این 396 هرتز. یا 417 کمک به گذشته، احساسهای شکسته. مثلا اگر ما یک گذشته باشیم که از دلمون شکسته باشه، کمک میکنه. اینا حالا داستان داره همینه، ولی خواهش میکنم که شما راجع به فرکانس های مختلف صحبت کردین، یه مروری راجع به این سولفژیو فرکانسیز بکنیم که اینا در حقیقت هر کدومشون کمک کننده است برای دردی که ما داریم، دردای روانی و احساسی که ما داریم. در رابطه چاکراها فرق میکنه. 432 خیلی کمک کننده است برای اون تونل انرژی که ما بسته هستش که بتونه باز بکنه. ولی این 9 تا فرکانسی خیلی کمک کننده است برای بیشتر رابطه های روانی و احساسی معنوی ما. من این مطلب رو از شما دریافت خواهم کرد و در بخش توضیحات قرار میدم و اینکه کسانی که دوست دارن بتونن دقیق‌تر این رو متوجه بشن. راجب انجام، چون شما خودتون مدیتیت میکنید، خودتون کار درونی انجام میدید و جزء زندگی روزانه شماست، دوست دارم راجب اینکه چجوری عمر رو انجام میدید به ما بگید، که عمر رو چجوری، مثلا این صداه چه اتفاقی میفته، چجوری حسش میکنید؟ معمولاً به صورت معمولی ما به صورت او و ام میشناسیمش. در رابطه های
معنوی عرفانی، اومو به صورت 3 تا کلمه بهش میگن حرف، 3 حرف، حرف. ببخشید، یو ام میشناسنش و خیلی AUM. مهمه. بله. و و این خیلی مهمه به خاطر اینکه خودش همینطوری که ما میگیم خودش یه وایبریشنی داره که کمک کننده هست، ولی برای اینکه بتونیم بیشتر استفاده ببریم از این انرژی جاری. ملکوتی جهان، به اصطلاح والا بودن کهکشان، اگر بخوام بگم، اگر بتونیم استفاده بکنیم اومو به صورت اوم، به این صورت که در حقیقت زیر ناف ما، انرژی چاکرای دوم در حقیقت زیر ناف ما قرار میگیره. یعنی ما وقتی که نفس میکشیم میخوام بگیم به این صورت او، به اینجا انرژی ما و وایبریشنش رو میتونیم حس بکنیم اینجا. وقتی که به او میایم به طرف قلبمون، یعنی سعی کنیم که انرژی وایبریشن او رو توی قلبمون احساس بکنیم. و وقتی که به اوم میرسیم اوم به ترد آیزمون و بالای سرمون وصله که اگر دقت بکنیم چشم تمام این سوممون. قسمت رزونانس خیلی فوق‌العاده‌ای پیدا میکنه که اگر روی این کار بشه واقعا حس میکنیم که از اینجا ما داریم چاکرامون رو باز میکنیم میاد و وقتی که میرسه اینجا اون وصل شدن به سورس رو میتونیم احساس بکنیم. این تمرین خیلی کمک کرده که به این صورت که این اومو هر چقدر بتونیم بیشتر، اون اول ممکنه نفسمون کم باشه، همینقدر که کار میکنیم روش هم میبینیم که اینجا گاهی اوقات ممکنه که به صورت ناطبیعی شما بمونید روی این. ممکنه مثلا 3 دقیقه باورتون نشه 4 دقیقه ممکنه بمونید روی این، برای اینکه داریم وصل میشیم. اون وصل شدنه که کمکتون میکنه که شما رو بکشه به اون رابطه های معنوی الهی در حقیقت. امیدوارم کمک کرده باشه. بسیار عالی، بسیار عالی. من چند تا سوال کوتاه دوست دارم بپرسم از شما. اینکه آیا جمله‌ای هست که شما در طول زندگی به عنوان یک گوشواره‌ای همیشه همراه خودتون دارین؟ عشق. عشق. ما همه صحبت هایی که داریم میکنیم، همه راهی که داریم میریم، نوری که داریم میریم، این قلب ما نقطه‌ایه که میتونه عشق رو دریافت بکنه. قلب ما میتونه جایی باشه که بتونه اینو پخشش بکنه. قلب فقط این نیست که داره خون رو رد و بدل میکنه. میدونی قلب جاییه که تخم عشق توش ساخته، کاشته شده. بار اومده، کاشته شده. و این همه صحبت هایی که هستش امیدوارم که برگردیم به این قلبی که درش عشق الهی زندگی میکنه و بتونیم اونو بارش بیاریم و پخشش بکنیم. درسته. آیا کتاب یا استادی در طول زندگی بوده که بزرگترین تأثیر رو روی شما داشته؟ اینو که براتون گفتم. عنایت خان. عنایت خان دریچه بزرگی رو باز کرد که راه موزیکی من عوض شه و در خدمت باشه. اگر شما برگردید به زمانی که احمد ندیمی کودکیه که قرار مسیر زندگی شما رو همین جوری که شما تجربه کردید تا امروز بیاد جلو،
شما چه پیامی براش دارید، برای احمدی که قراره با همه این تجربه ها روبرو بشه؟ اعتماد کن که کسی دور تو هست، کمکت میکنه، راهنماییت میکنه که بتونی بار بیای. اعتماد کن، برای که تنها نیستیم. جناب استاد ندیمی عزیز، اگر همراهای ما بخوان راجع به شما بیشتر بدونن، با شما در تماس باشن یا بتونن با کارهای ساوند هیلینگ یا در واقع شفا از طریق صدا بیشتر بدونن و با شما همکاری کنن، از چه طریقی میتونن با شما در تماس باشن؟ آدرس وبسایت من هست beyondsound.world و یوتیوب من هست Beyond Sound احمد ندیمی فارسی و Beyond Sound احمد ندیمی انگلیسی. چنانچه با محتوای این برنامه ارتباط برقرار کردید، این ویدیو رو لایک کنید، برای ما کامنت بذارین و با عزیزانتون به اشتراک بذارین و دستتون رو به ما بدین تا آگاهی رو گسترش بدیم. استاد ندیمی عزیز، سپاسگزارم از این وقت و فرصتی که به ما دادین. باعث افتخار من بود که بتونم توی این فضای هیچ مگو در خدمت شما باشم و امیدوارم که بتونیم باز هم با هم گفتگویی داشته باشیم و دریچه جدید رو برای همراهانمون و خودمون باز کنیم. سپاس فراوان علی عزیز برای این زمان پرمعنی برای من که تونستم دل و تجربه های هنری، موزیکی، معنوی رو با تو و با همه بینندگان عزیز شریک شم. در آخر یه جمله نوشتم که میخوام اونو برات بگم. جهان یک سمفونی و ما سازهای آن هستیم. با امید که همگی ریتم، توازن، هماهنگی و مقام والای خود را در این ارکستر که زندگی میخوانیم پیدا کنیم. نور مهر در راهتان. شاید ما فکر میکنیم فقط صدا میشنویم، اما واقعیت اینه که ما فقط یک ذهن یا یک جسم نیستیم. ما مجموعه ای از ارتعاش هستیم. هر چیزی که میشنویم و هر چیزی که با آن در تعاملیم به شکلی ما را میسازد و بر ما اثر میگذارد. بیایید این فرصت رو به خودمون بدیم که دوباره نگاه کنیم به آنچه میشنویم، به آنچه بر زبان میآوریم و به این نکته که از قدرت صدا میتونیم برای ایجاد هماهنگی، آگاهی و زیبایی در زندگیمون استفاده کنیم و یادمون باشه که ما همیشه بیشتر از اون چیزی بودیم که فکر میکردیم. راهتون پر از عشق، پر از نور. هیچ مگو جز سخن عشق مگو، هرچه جز این است بدن. هیچ مگو، هیچ مگو. سخن رنج مگو جز سخن گنج مگو. هیچ مگو. آن دم که تو را هیچ مگو آمده است، در هیچ نظر کن. هیچ مگو.